یا رانندگان تحت پوشش و نهایتاً افغانستان هم بسیار ضعیف یا بی اثره. مهرزاد زارعی که بسیاری از شما ایشون رو با فعالیت‌هاشون در دادخواهی فرزندشون آراد که در شلیک موشک‌های سپاه به پرواز 752 جون خودش رو از دست داد میشناسید که برای بررسی این موضوع در اینجا همراه ما هستند. آقای زارعی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. میدونیم که شما در کانادا کامیوندار هستید. اول میخواستم از تجربه شخصی خود شما بپرسم، کار در کانادا به عنوان یک کامیوندار چه تفاوت‌هایی داره با ایران؟ مقام‌های دولتی امروز گفتن که رسانه‌های خارجی وضعیت رانندگان رو اغراق میکنن، عامل ناامنی هستند در جاده‌ها. شما که تجربه کار در سیستم‌های مختلف رو دارید، این حرف رو چطور ارزیابی میکنید؟ درود به شما و همه بینندگان عزیز. بذارید من یک مقدار باز بکنم این تفاوتی رو که بین کامیونداری در کانادا و ایران وجود داره، به هر حال بنا به تجربه‌ای که دارم. در حقیقت اصلا قابل مقایسه نیست. شما وقتی که نگاه میکنی، مهمترین چیز امنیت جاده‌ایه که متاسفانه در ایران وجود نداره، که هر لحظه یا هر زمانی که میشنویم متاسفانه گازوئیل یا تایر رانندگان رو در نقاط مختلف به هر حال کشور به سرقت میبرن. بعد موضوع دیگری که وجود داره کیفیت جاده ها هستش که اینجا به هر حال کیفیت جاده ها پیشرفته است نسبت به خب ایران خیلی تفاوت میکنه. زمان بارندگی و برف، نوع برف روبی، نوع تمیزی جاده خب خیلی مسئله هستش. نوع دیگه، چیز دیگه ای که وجود داره، نوع سوختی هستش که برای رانندگان و کامیونداران مسئله مهمی هستش. اینجا فراوانی سوخت هستش. شما احتیاج به چیزی یا کارتی نداری که به اندازه لازم سوخت بزنی یا زمان زیادی رو برای گرفتن سوخت به هر حال مد نظر داشته باشید. زیادی جایگاه باعث شده که رانندگان به راحتی بتونن تصمیم بگیرن از دورترین نقطه به هر حال کشور تا شرقترین نقطه کشور که شاید نزدیک به 8000 کیلومتر هستش، به تعداد زیاد جایگاه وجود داره که میتونن استفاده بکنن. یا از لحاظ بهداشت یا جایگاه استراحت برای رانندگان هستش که در این جایگاه خب حمام، چیز، از لحاظ بهداشتی میتونن دوش بگیرن، غذای سالم بخورن، از اینترنت رایگان و دستشویی‌های تمیز استفاده بکنن. و حتی چیز دیگه‌ای که وجود داره، رانندگان با داشتن کارت‌هایی نسبت به مقدار سوختی که استفاده میکنن میتونن امتیاز به هر حال سیو بکنن و این امتیازها رو برای خرید مواد غذایی یا به هر حال وسایلی که در احتیاج دارن بتونن استفاده بکنن. اینقدر به رانندگان اینجا احترام گذاشته میشه و به اونها به هر حال امکانات داده میشه که استفاده بکنن. چیز دیگه ای که وجود داره برای رانندگان خیلی مهم هستش، اینجا شما زمانی رو که یک کامیون رو میخرید به 180,000 دلار، این کامیون در 5 سال اول پول خودش رو که در آورده، هیچ پسنداز و هزینه زندگی شما رو که داده به کنار، بعد از 5 سال شما صاحب یک کامیونی میشید که هزینه‌های اون پرداخته شده. پس نسبت به هر حال جمهوری اسلامی اصلا قابل مقایسه نیستش و امیدواریم که این آزادی و این امکاناتی که در کشورهای غربی و اروپایی وجود داره بتونه زمانی پس از جمهوری اسلامی در اون مملکت واسه رانندگان عزیز و قشر زحمتکش اون مملکت فراهم بشه. آقای زارعی، همونجور که شما اشاره کردید مشکل زیاد در ایران راننده‌ها باشون دست و پنجه نرم می‌کنن که امشب در بخش گزارشگر هم ما ویدیوهای زیادی داریم در همین رابطه. به نظر شما تا چه اندازه این راننده‌ها امید به تغییر دارن و اینکه دغدغه اصلی اونها چیه؟ شما از خارج کشور میدونم که وضعیت این اعتصابات رو دارید دنبال می‌کنید. به نظر شما رسانه‌های فارسی زبان، مشخصاً رسانه‌هایی که در داخل هستن، چقدر موفق بودن در نشون دادن واقعیت این دور از اعتصابات سراسری راننده ها؟ کامیون داران به هر حال نقش حیاتی رو دارن در حمل و نقل کالا و سوخت. بنابراین این اعتصابات اونا میتونه زنجیره این تامین از جمله دسترسی به کالای اساسی و سوخت رو مختل بکنه و زمان خوبی هستش که
تمام اقشار مردم، چه کسبه، چه بازاری، چه کارگران و چه بازنشسته‌ها و چه معلمان، تمام کسانی که در جمهوری اسلامی زیر فشار هستند که به هر حال به تمام اینها ظلم شده بتونن در کنار این اعتصابات، کنار این عزیزان قرار بگیرن و حمایت بکنن و نه تنها حمایت بکنن، باعث بشه که بتونیم مملکتمون رو آزاد بکنیم و در ایرانی آزاد داشته باشیم که بتونیم تمام مردم، تمام جامعه و تمام اون کسانی که در اون مملکت زندگی میکنن بتونن در رفاه و آسایش زندگی بکنن. ناگفته نماند که جمهوری اسلامی شگردش اینه که در تمام اعتراضات، چه کامیونداران باشه و یا اینکه اعتراض دانشجویی باشه، یا در تمام مراحل همیشه سعی کرده اونو به بیگانگان به هر حال وصل بکنه و بگوید که داره از طرف بیگانگان به هر حال حمایت میشه، در صورتی که این چیزها هیچ کدوم نیست. اینها صدای مردمی هستش که 46 ساله در جمهوری اسلامی زیر فشارن، زیر شکنجن و دارن زندگی میکنن و حق این مردم و حق این مملکت آزادیه. به امید ایرانی آزاد، به امید ایرانی سربلند و به امید روزی که مردم بتونن در رفاه کامل در اون مملکت زندگی بکنن. آقای مهرزاد زارعی، سپاسگزاریم از شما.